یک شاخ گل، برنامه شماره 210. چکد از نگاهم امشب، بر سوزش دل ز آتش هجر ای شمع تویی گواهم امشب. چشمم به مهی فتاده امروز، چشمم به مهی فتاده امروز، که از چشم فتاده ماهم امشب.
امشب چو لاله داغ تو بر جان نهاده ایم، دیوانه وار سر به بیابان نهاده ایم. یا کشتن است کیفر ما یا که سوختن، یا کشتن است کیفر ما یا که سوختن، زیرا چراغ در ره طوفان نهاده ایم. زان شب که مهر کرد لبت نامه مراد، زان شب که مهر کرد لبت نامه مراد، هستی خویش بر سر پیمان نهاده ایم. نیکوست رنج ما و نکوتر فغان ما، نیکوست رنج ما و نکوتر فغان ما، زیرا که دل به مهر نکویان نهاده ایم. صبح امید ما دل سنگ تو شام کرد، بیهوده نیست سر به گریبان نهاده ایم. نخونده درس محبت، نخونده درس محبت، کجا خبر دارد؟ نخونده درس محبت، کجا خبر دارم که عاشق از می و مستی، که عاشق از می و مستی، چه
چه در نظر دارد حدیث عشق نگردد کهن حدیث عشق نگردد کهن که سال به سال بهار حسن تو گلهای تازه تر دارد عشق کوی تو دم می زدم که پیر خرد شنید و گفت از این ره مرا خطر دارد
متاع زهد که ساده است، گو به زاهد شهر متاع زهد که ساده است، گو به زاهد شهر دکان گشاید اگر مایه دگر دارد. جانم آنا جانم نخونده درس محبت، نخونده درس محبت کجا خبر دارد که عاشق از می و مستی چه در نظر دارد. او را به رنگ و بوی نگویم نظیر نیست، او را به رنگ و بوی نگویم نظیر نیست، گلبن نظیر اوست ولی دلپذیر نیست. ما را نسیم کوی تو از خاک برگرفت، خاشاک را به غیر صبا دستگیر نیست. غافل مشو ز عمر که ساکن نمی شود، سیل عنان گسسته اقامت پذیر نیست. روی نکو به طینت صافی نمی رسد، گل را صفای شبنم روشن ضمیر نیست.
غافل مشو ز عمر که ساکن نمی شود. غافل مشو ز عمر که ساکن نمی شود. سیل عنان گسسته اقامت پذیر نیست. روی نکو به طینت صافی نمی رسد. روی نکو به طینت صافی نمی رسد. گل را صفای شبنم روشن ضمیر نیست. دیشب به من آن گل ز طرب می خندید. دیشب به من آن گل ز طرب می خندید. بر گریه من شب همه شب می خندید. می گفتمش از گریه من داری خوش. می گفتمش از گریه من داری خوش. می گفت نه و به زیر لب می خندید. پیوسته دلت شاد و لبت خندان باد. شاخ گلی که نثار شد شماره 210 بود که با شرکت آقایان اکبر گلپایگانی و پرویز یاحقی
در استودیوی گلها تنظیم گردیده. آهنگ در مایه سگاه از شیدا، گوینده روشنک.